یک قصه تاریخی براتون کنم و با انشالله دعا میکنیم. واقعا سالهای 50 عصر 20 در فرانسه به وقوع پیوسته است. فرانسه شنمی فرانسیای امروزه. یک مرد مسلمان، یک حاجی با نام حاجی ابراهیم در شهر پاریس یک دکان بقالی داشته است. همون مردم همون محله از همونجا خرید میکردیم شیر و روغن و شکر و آرد و مقصد اشیای زندگیشون. در همون محله یک عائله یهودی زندگی میکرده است. یک پسر داشتیم با نام جادش اگر با زبان خودمون با زبان عربی و زبان اسلامی بگیریم یهود میشود. اکو مردم اروپا جاد میگن میره. ای اودا میگن کو روسا، این نام است، اسم خاصه. بچه که 7 ساله هر صبح می اومده است از دکان حاجی اسماعیل شیر می خریده برای خونه شونه و همه هر سحر می اومده است مورد خوب یافته یا شکلات می گرفته در کیسهش می زده است می رفته. عادتش همی بجای می دزدیده است یا شکلات همی کودک مردم قند دوست می دوره شکلات. یا رو سروسیمتر می آید ای خواب خیزوندیانش چشماش شکیده دیگه نمیتونه شکلات دزدیده. در هم دهانی در شیرش حاجی ابراهیم مونده به دست میگیره و خفا میگرده که حاجی صداش میکنه جاد میگه او شکلات نگرفتی این روز کو؟ میگه شما میدونی من شکلات میگیرم. من میگه 6-7 ماشین میدونم. میگرفته است میدیده است حاجی و تاکیدش نمیکرده است. با گفت چرا مرا من نکرده؟ گفت از من کردن تو چی فایده؟ اگر خداوند که تو را هدایت نکنه و این کاری بد بس نکنی اوه ای جماعت میکنه میره ایا دکان دیگر دزدی میکنی. گفت حاجی گفت من با شما وعده میتونم که دیگه دزدی نمیکنم ای دکان شما. گفت تو با من نه به خدا وعدته که اصلا دزدی نمیکنی. دزدی جنایت ای. نصیحت ببینید فرزند خودمون نصیحت نمیکنیم. دزدی جنایت ای. گفت با این مرد کم وعده کرد که من دیگه دزدی نمیکنم. یا شکلات خودش برآورد دادش. هر سحر می اومد از شیر میگرفت است حاجی هم یا شکلات خودش میداد استش. سالها میگذره اگه این رفیق شید است گفته که شیرینی دادی جورا نمیشه وقتی این مسافرها بهوده ای مرکو شکلات رو در کیسه نمیزنن بیارن نواسو را بتن. برای دلیاوی هستی. هر مشکلی که به سر ایجاد می اومده است حتما پیش همین حاجی می اومده. خواه درست سپاریده نتونه، خواه یگون بچه قدی گپش بگریزه، هر مشکلی در حیات می اومده است این حاجی را میگفته است یا لحظه صبر کن. یک کتاب داشته است کتاب باز میکنه چیزی میخونه و یا مصلحت میته. قدرت خداوند همون مصلحت همین خیلی با مورد خشروی میگه که مشکلش حل میشود. در ذهن جاد الکی مستور شده الکی جا گرفته است که حاجی یک کتاب سحرناک داره. سالها میگذره این جاد مکتب خلاص میکنه. یهودی ها عادتا بسیار اعلی خوانند در مکتب، بسیار زیرکند. بعد ختم کردن این مکتب داکومنت را در گاروارد میسپاره. این گاروارد یک مکتب عالی است در شهر بوستون امریکا. یکی از بگیم مکاتب عالی از همه با قدرترین پرستیژی ترین حساب میخوره. حتی یک گپ است که میگن کسی گاروارد ختم کرد اتوماتیک که الان میلیونر میبروید. او برای در هر فرما کارش میگیرن. این جا در همونجا داخل میشود. 2 سال پای در پای همونجا بوده است. بعد 2 سال به خونهشون پاریس میآید خبرگیری. نزد دوستش ابراهیم میآید خبرگیری که دوستی من چه حال داشته باشه. میآید که در دکان پسر ابراهیم شیشته است. وقتی از ابراهیم پرسان میشود پسرش میگه که خدا رحمتش کنه. دعوت خدا را لبیک گفت رفت. زیق میشود جاد. میگن که برای شما یک چی وصیت کرده است. یک لحظه صبر کنی و وصیت چه میرسونم. این وصیت رسوندن واجبه. امر میکنه از خونش میروند یا دیپلمات میورن. دیپلمات هم میدونه نه سونکای مخصوص برای نمی کتابگیری و برای پولگیری میورن. دیپلمات هم میتنش خونه میوره جاد. دیپلمات هم میکشویا همون کتابی سحرناک، همون کتابی که حاجی میخوند مشکلایی را حل میکرد باز میکنه خونده نمیتونه. خطی لاتینی نیست. یک رفیقی مراکشی داشته است نزد همون میروه که همین حاجی رحمتی برای من کتاب مونده است. خوبین این چه کتابه؟ میگیرم میکشویش میگه قرآن. جاد میگه نماجد بید و نخود در قرآن مشکلای من نوشتگی باشه.
سودا میگه در قرآن مشکلات تمام زندگی و حیات و ممات نوشتگی های، مشکلات کائنات همش در قرآن است. جمیع العلم فی القرآن لکن تقاصر عنه افهام الرجال. تمام علوم در قرآن هست، عقل انسانان هم میگیره. یک چیزی را کشف کردن اگر کشف شد بعد دیگه میگن سبحان الله اوی در قرآن به دست کو. انسان خاصیتش همین است. جاد هوسمند میشود، قرآن هم میخونه، اول به زبان فرانسوی، بعدا آیسته آیسته می آموزه به عربی یادش میگیره. در مدت 3 سال به هدایت خداوندی همه جاد قرآن حفظ میکنه، مسلمان میشود. این جای افسانه گویی نیست، اصلا مسجد جای افسانه نیست. این آدم دکتر جادالله قرآنی نام داره. سال 2000 جایزه شاه فیصل در همین دکتر جادالله قرآنی دادگیان. با از همه خدمت کرده ترین در اسلام همین جایزه سپاریده میشه. این مثل جایزه اسکار است. همین دکتر سال 2000 سزاوار همین جایزه شد است برادران. وقتی مسلمان شد همین یهودی بچه نامش جادالله ماندن و از بس که قرآن در 3 سال حفظ کرد جادالله قرآنیش میگن. با شرافت دعوت دکتر جادالله قرآنی 6000 نفر در فرانسه دین اسلام قبول کردند. نصرانی ها برادرای عزیز با این اکتفا نمیکنه. رسپوبلیکای آفریقای جنوبی میکوچه میآید. یوار در مدت 3 سال در یوار، همون سال 2000 یوار اومده است، در مدت 3 سال با شرافت دعوت دکتر جادالله 1 میلیون زنگی از قبیله زلوس دین اسلام قبول میکنند. الله اکبر. در سن 53 سالگی خدا رحمت مغفرتش کنه ایما جوانتر بوده است. دکتر جادالله قرآنی در شهر پریتوریا از دنیا میگذره. حالی در همین رسپوبلیکای آفریقای جنوبی در شهر پریتوریا قبرش است. مسلمانایی که از با خبر و آگاه هستن وقتی که رفتن زیارت میکنن قبرش. با قدر این حیات رسیدن در کار، با قدر علم رسیدن در کار، با قدر دین رسیدن در کار، با قدر آزادی رسیدن در کار، با قدر آبادی رسیدن در کار. قدر شناسیش چی است؟ عبادت خدا، اصلاح خاندان، اصلاح جامعه.